فریدون به خورشید بربرد سر، کمر تنگ بستش به کینی پدر. برون شد به شادی به خرداد روز، به نیک اختر و فال گیتی فروز. سپاه انجمن شد به درگاه اوی، به ابر اندر آمد سری گاه اوی. به پیلان گردنکش و گاومیش، سپه را همه توشه بردند پیش. کیانوش و برمایه بر دست شاه، چو کهتر برادر ورا نیک خواه. همه رفت منزل به منزل چو باد، سر پر ز کینه دل پر ز داد. رسیدند بر تازیان نوند، به جایی که یزدان پرستان بوند. پس آمد بدان جای نیکان فرود، فرستاد نزدیک ایشان درود. چو شب تیره تر گشت از آن جایگاه، خرامان بیامد یکی نیک خواه. فرو هشته از مشک تا پای موی، به کردار حوری بهشتیش روی. سروش بدو آمده از بهشت، که تا باز گوید بدو خوب و زشت. سوی مهتر آمد بسان پری، نهانش بیاموخت افسونگری. که تا بندها را بداند کلید، گشاده به افسون کند ناپدید. فریدون بدانست کان ایزدیست، نه آهرمنی و نه کاری بدیست. شد از شادمانی رخش ارغوان، که تن را جوان دید و دولت جوان. خورش ها بیاراست خالیگرش، یکی پاک خوان از دری مهترش. چو شد نوش خورده شتاب آمدش، گران شد سرش رای خواب آمدش. چو آن ایزدی رفتنی کار اوی، بدیدند و آن بخت بیدار اوی. برادر سبک هر دو برخاستند، تبه کردنش را بیاراستند. یکی کوه بود از برش برز کوه، برادرش هر دو نهان از گروه. به پایین کوه شاه خفته به ناز، شده یک زمان از شبی دیریاز. به کوه بر شدند آن دو بیدادگر، وز ایشان نبود هیچ کس را خبر. چو ایشان از آن کوه کندند سنگ، بدان تا بکوبد سرش بیدرنگ. از آن کوه غلطان فرو گاشتند، مر آن خفته را کشته پنداشتند. به فرمان یزدان سری خفته مرد، خروشیدنی سنگ بیدار کرد. به افسون همان سنگ بر جای خویش، ببست و نجنبید آن سنگ بیش. برادر بدانست کان ایزدیست، نه از راه بیکار و دستی بدیست. فریدون کمر بست و اندر کشید، نکرد آن سخن را بدیشان پدید. براند و بودش کاوه پیش سپاه، برافراز راند او از آن جایگاه. برافراشته کاویانی درفش، همایون همان خسروانی درفش. به اروند رود اندر آورد روی، چنان چون بود مرد دیهیم جوی. اگر پهلوانی ندانی زبان، به تازی تو اروند را دجله خوان. دیگر منزل آن شاه آزاد مرد، لبی دجله و شهر بغداد کرد. چو آمد به نزدیک اورنگ رود، فرستاد ز رودبانان درود. که کشتی و زورق هم اندر شتاب، گذارید یک سر بر این روی آب. بدان تازیان گفت پیروز شاه، که کشتی برافکن هم اکنون بر راه. مرا با سپاه هم بدان سو رسان، از اینها یکی را بدین سو نماند.
نیاورد کشتی نگهبانی رود، نیامد به گفته فریدون فرود. چنین داد پاسخ که شاه جهان، چنین گفت با من سخن در نهان. مرا گفت کشتی مران تا نخست، جواز بیابی به مهرم درست. فریدون چو بشنید شد خشمناک، از آن ژرف دریا نیامدش باک. به تندی میان کیانی ببست، بر آن باره شیردل برنشست. سرش تیز شد که نو جنگ را، بدآب اندر افکند گلرنگ را. ببستند یارانش یکسر کمر، همیدون به دریا نهادند سر. بر آن بادپایان بافرین، به آب اندرون غرقه کردند زین. سر سرکشان اندر آمد به خواب، ز تازیدن بادپایان به آب. به آب اندرون تن برآوردند و یال، چنان چون شب تیره بازی خیال. به خشکی رسیدند سرکینه جوی، به بیت المقدس نهادند روی. چو بر پهلوانی زبان راندند، همه گنگ دش هختش خواندند. به تازی کنون خانه پاک خوان، برآورده ایوان ضحاک دان. چو از دشت نزدیک شهر آمدند، از آن شهر جوینده بحر آمدند. ز یک میل کرد آفریدون نگاه، یکی کاخ دید اندر آن شهر شاه. که ایوانش برتر ز کیوان نمود، تو گفتی ستاره بخواهد بسود. فروزنده چون مشتری بر سپهر، همه جای شادی و آرام و مهر. بدانست کان خانه اژدهاست، که جای بزرگی و جای بهاست. به یارانش گفت آنکه زین تیره خاک، برآرد چنین جا بلند از مغاک. بترسم همه زان که به او جهان، یکی راز دارد مگر در نهان. همان به که ما را بر این جای جنگ، شتابیدن آید به جای درنگ. بگفت و به گرز گران دست برد، اینان باره تیزتک را سپرد. تو گفتی یکی آتش شد درست، که پیش نگهبان ایوان برست. گران گرز برداشت از پیش زین، تو گفتی همه در نوردد زمین. به اسب اندر آمد به کاخ بزرگ، جهانا سپرده جوانی سترگ. کس از روزبانان به در برنماند، فریدون جهان آفرین را بخواند.